نه خانم سلام. نه خانم. سلام نه خانم. خوبی شما؟ بفرمایید. خیلی ممنون، دستون در نکنه. خواهش میکنم نه زحمت کشید. خواهش خیلی ممنون. برم اضافه همون بیرون تا این شما بود خودمانی آخم باید دیگاه ترفش دیروز فهمی شده رو سفید بال ایرانی یه خودت شم به غریب زنی چه درجه رو خورنی حالا غیر از یه رنجی اینی بسام و همو درجه سنه رنج قدیم تا این همه دنیا دم همو یه چون سیمان این چه دن یه چون از پایپ دیگه چه مشکل چی نمود نتونه خیلی جنه حالا این نمود من باید چه نه خانم بالاتر برو. بالاتر؟ آره یه نه خط. اینو آره برو بالا این لطیف زد یا کارجر بزنی جرس بزنی سفید بزنی رنگ بزنی چند دیگه ما زحمت بیفیری چش یابا بابا چی؟ ها؟ آره تمام چه رفته نه؟ به این دیوان نیخری زیاد نماتیسی نستفیده دیگه همی دوری نو
öyle. Aynen yani o kalide John Bay Uyechi. Gonde var. Hani de en var kalide verti var. Zaten var eskaver hına. Eskaverine var açık. हमने भी बोलाए थी चाहता हूँ मुझे सांचने बुझने नशा है तो तुम ना तो आना Inspected. Say diyor aynı yerler. Doğru işte. Kahve açmayı. Kaç yıl nasıl? Evet yine bas olsun şey. Yani noy kör bombanı. Ne çağla temiz söz. Havaymış tamam. رایگان نصف قرمزه که داخل یه سفید کامل تو نیش کسی تا پر رنگ حتی با همه قرمزه که هم چین قانتی همین یه سفید خیلی پلی راه مچید مولا چه هر چه راه چید اینا ایت Annem sonra
ما بمیشیم من لباس لیلی هم شروع خب ده خوبه ها ده خیلی خوبه داخل چه ده خیلی ممنون دست و درک واقعا ده خیلی خوشنج خب باید ماشین تایپ بزنیم شوی بود فهم فهمت مثل ده من سکوت رو سرخم آیا خیلی آنای خانه
خیلی ممنون. چی بابا شما؟ چه بید پاده؟ که دخشی بیار باز نزدیک شد لباس دست کنیم دانش شنو بالفون بروها صغير لناس كده بايها فاكرة ياخد بسين راندومات يعني ميلي راس أنا شو ما هني منش طبعا وأنا بعملش
همیشه خود ایدن بعدم مثلا برم شوقي دستون در نکنه خیلی خواهش کن آقای خان. ممنون شدم آقای مبتلا الان غلی درگاه مثلا برم لكن ما راح أسكن هذا زين رئيسي أصلا أي بوا شو هامي بخص وأسكت شو أتبع بتاعكم تزاني شده مساعدش بود اما این تاریخی بوده آره نای خانم. شوهر ولی بیا Onu böyle kalsın. Yine bomba veriyorsun ha? Ben şimdi bomba bulayım. Nerede fasulye?
بخوان دیگه شبه. بشه آره. آره. الان تا صبح درست کنم درشوی همون سیباب صابون همین فوزای آره همین دکتین زای همین داینه بر هوا خیلی تاریک شده آره نه تمام زنه تو چراغ گوشی تو رو بزن نه یا نه چراغ آقا سوی هم یا بود چی که سوی سلاچی دارم با سوی همون بازن خوب این شبه خیلی تاریکه آره نه خانم معلومه ولی تأسیسی نداشته با خیلی امنه حالا امنه آقای فراتو بی زحمت را گوشیده بده تا شما رو بینیم خواهد بیان یا نه خانم دستون در نکنی خواهش میکنم خدا شکرم سیخ بسیار خوش نیاز این خوبه خیلی نیاز نشوید نساق مالکو چه باید درست سابی کنیم از اینجا بزنیم
چه باقی اصلا نتساق بیه شاید خود ما بیم که عبی هوا نای خانم خوش اومدی الان اینجا مونده نه چه شده گاندله بوری ها باشو بسم الله الرحمن فرما ممنون نای خانم دست شما در نکنه آقا تاریخ اونجا خیلی نام تغییر بس چی رو بس آخ میخوایم خیلی تاریخ شد آره نای خانم داخل نم دست در نکن نای خانم من باید برم باورم فیلم رو آپلود کنم نای خانم من داخل تشن الان مهم در آره نای خانم آره نای خانم چیه؟ نای خانم چیه؟ نای خانم آره خیلی ترسه چیه نای خانمی؟ عادیه خودش یه چند تا سنگ پرتاب میکنه بعد میره مطمئنی نای خانم؟ بله نترس میخوای مشهدی درست کنی؟ درست کنم آره خیلی ترسیدم نای خانم نای خانم من ترسیدم برو داخل نای خانم نترس حالا تا یه چراغ روشن کنم نای خیلی ترسیدم
نه ترسی آقای برادر. بادم داره بر میاندازه نای خانم. نای خانم زودتر مشغله درست کن. خیلی وحشی این. اصلا معلوم نیست چی. خیلی خطر داره. سنگ پرتاب میکنه بعد سنگ مدد میره. وای. لطفا خوده. کجا سنگ میاندازه؟ چیزی معلوم نیست. زودتر مشغله درست کن. مشغله روشن کنم. یه هوای خوده. نابود. مواظب بود نای خانم. زودتر باش. خودش آره. مشغله درست کن. معلوم نیست چی. هیولایه. حیوانه. آره. الان آروم شما نترسیده الان خودش میره. خیلی ترسیدن نای خانم به خدا. چه؟ هرشه همینجوریه نای خانم؟ همین هرشه همه چند تا سنگ پرتاب میکنه بعد خودش میره. نترسی. وای. مواظب باش نای خانم مواظب باش. هرچی از آتیش میترسی بعد ده خودش میره. وای داره سنگ میاندازه. بدار سراتونه من اون طرف. آتیش نده تا اون طرف نشون. ویولا چیه نای خانم تو میگی؟ معلوم نیست اصلا چه حیوانیه. هر چیه خودشان خیلی ترسوه. آره. اصلا خودشان نشون میده. مواظب باش نای خانم. ترس نگیری زنجه. لبنش کنه خودش باید اشتباه نترس. نای خانم به خدا خیلی ترسیدن. خودش حالا چند تا سنگ پرتابی که میره. ملاچه خیلی نمعلومه چی هستن. بیا بیرون. نای خانم. خیلی ترسیده. فکر کنم از آتیش میترسه نه؟ ها همین آتش روشن چی بود؟ درست. دیت آتش همین خاموشی بود. داخل کلبه بهتره. درست. باش. خب فعلا کار نداری نای خانم؟ من با برم. شما اگه هم ترسی همین داد تو. نه نای خانم آروم میرم. باش بسلامه. خداحافظ شما. به اراده ترس نیم. باشه از این بر میرم. از این پایین میرم. از این پایین داره. باش خداحافظ. این مشعله با خودتون ببرید تا. برید تا اون پایین. باش. دست در نکن نای خانم. سلامه. من داخل کلبه. باشه نای خانم. این مشعل چه بامه دیگه نمیترسم.